عزیزه یه جاده شل بی آقا کد نتاس با ماشی بیاد گم با مثل بوره سلام زنده سیمه کپسولی سو mutlu bir şekilde. شو؟ Mutlu bir şekilde. شكرا طرف اليوم Allah تجيني؟ ها جنوبي؟ ها چند تا شلید nasıl beni? بيبرة يوتان ديلا بله Yavaş ver. Hayır, ben de şu an bırakıp baş. Bir de daha tabii. بله هذا ما يبرة Yok. هي موسى مثلا سنگی اصلا شل نیست یاره
چی نکنی؟ تمام شد. داخل داخل کسی به نامای دونی وقت کنی داخل نبرمی بعد اف هستن داخل نبینه نبینه تشرح کنی دی گاز بدیم ایرو نه گاز تا میشیو ایرو نمی بهتر نه ایراش بزنیم ایرو چند رو برامو گوشه هاسته بیا بریم چه جازه؟ من همینه واسه من عوض کن نشد چلی و برد باش تبلیغات هست میاد تشرح کنم آقای پودر لطفاً از مادتون تشکر کنید بابت این کاری که با من انجام خیلی ممنون تخم رفتیم و تش خاموش شد سرده یعنی اینو نفت نیکنم سرده با نفتی خورده نمیاد رفتی خیلی تگاه بید کلیب تگاه خیلی جای تا توی خیلی توی راش ماشین میزه نشاسته این آه خیلی توی نشاسته خیلی توی خیلی توی نشاسته تا فعلا نه جایگزینش کنیم میخوام دویست کنم اینه کلم بچنم بریم برای ازای اساسی من اون طرف یا نه اون طرف بچکو؟ نه نه تیگه دیگه برام ها؟ نمیده برام این سیمان بوتش. بتونه تشکر پوچی بچنم بعدش کنم تیگو بتونم نه تا هده همون رو خواه خواه بیا بچو چه بسیار؟ یم نسارده یم نسارده نگی باش نه نگاه دیگه میشه میره واسه خب اینو نیتر نه بره خب خواه بشن افکن این خدا روشنه بله جواز کن
این راست کنم 30. تحته؟ ایلی همین نمی‌خواد نبرم. اما این سه بیارم. Attakışın iyi. Çok taban است. taban است. İşte işte aslan. Hadi hava baronu ya. Hatta ben iğab bas zırış yaşko. Ya yana düş mü? Anladın? Ya. Ya da çıkıyor. Ha bir yarış var.
خدیجه عزیزم میخوای قربونت قربونت همتون عالی باش بیا Çarpsam hamur çarpsın. هذه اللي تشوف بيك هذه نتمنى فاري زين صارت نه یه چیزی اون بی خلوها نبیا اینی هو تابع المس بیا داخل خمس پایه احسن Yine. باشه برو برو مستید علاوه بیشتر می‌کنم. علاوه خوبه؟ نه با 4 تا باشه برو مستید بیا اندازه برش خیلی کوتاهی برش شو
Hadi yazdım. میخوره؟ نمیدونش؟ جاگیرش کن. سطح بیان صورت. هشتا. لیدر. تاش مزيكي بس اللي باقي بإيده حتى أخي برزق شو؟ اللي باقي من سيروس لغة مثل لغة نيكون من دينار دستگیره کنم همون رو بیا برم
Vidor. Duş lampayı lamp çıkarsın lan. Anneme içinde bir al. Ve de kudursunlar biraz. Burayı kudursun. Gerçeği yapayım. Yok mu? Gerçeği ne? Orada mıydı? Kapatmayın. Dinle, ya da razı mı nesiydi? Ha? Ben خدا برای یکی تون کنیم. Ha, خیلی خوب. O yüzden birkaç Türkçe hizam öğrendim. Ona bir cüzdan bilmesi. در ولیان؟ Ha. واقعا با اما هشدار دا Öyle. و اصلا نباید درخت چیزی برونی رو Ne oldu? Tamam, ne yapalım aslında? Salak balam bıraktırdım. Neydi az savunturdu. Ben aldım gözden ara. Şuradan başka oynayayım. خرید خب زیر تا نهار بخوریم و تا ماشین آقای اپراتور یه سرمت بود دیدیم خب Ben onun duş batısı ben de çok نه bilmiyorum. بریم بهتره تو بنام سیتی بنام وقتی یه روز بهمون یه خواسته خان صبح یه چی بخوان تو خود نه. از این تنی متوجه نبودیم نه اصلا میخوام تا احمد ایری نیسته خب یه از ماشین آقای اپراتور هم هسته با هم میریم سگو بگو زدم تو از زنان همین بغلیه زنان جا دیرمون نیسته نزدیکمونه تا نهار خریم با آقای اپراتوری با ماشین شکر دیگری میریم تشی بنام سکم اصلا نگران نیستم چه بودم اتفاقا خیلی هم دید میخوابم تش ولی نگران عواقبشون صبح اگه یه نوشوزی خواستش ما انجام خیلی آزادش کنیم صبح یه سامن چیز ما بمون. خیلی آزادش کنیم ما یکم دیگه سگو یکی سپوری هم آزاد کنیم دیگه میان دوباره صبح بانه ما بلا سراغ ما احمد دوباره صبح بیا احمد ثانیه و ثانیه زنجی زنه هر روز یه خواسته داره بنام دوشم دویش زنجم زای مراقب احمد بود من بهش گفتم همون روزی که تو اومه گفتی احمد در کار بهشان ناره ما صرف حرفتون حسابات کنیم مثل احمد اجازه رشیدی هر روز بیای من اذیت کنیم Jag ska skicka in. Şöyle dalgıcısı fazla şan koy. Bir. Biraz tutalım. Fazla fazla.
سیاه باشن سرنخشون خاموش شو نه میخوام آورسا میخوای خیلی میخوام بویه آورسا من سر بازیو بشکو بازیو سر اصلا با انجل بچردم سیستم دونستی بازم در تخت دیام نیستی آخو دوشته بزنم می yavaş bakayım böyle sana yok öyle yaptı ben sana hatırlıyorum sensin ne oldu ada değil bakın ben seçeyim خب باید بس میشه داخل میمون ببین ببین Sayına başladı. Ha. آماده؟ ها؟ ها تو آیت نداره بنا چایی بود ها نه اینم بشکارم ده بسیاری ها آورد Yine. Bir de olsun da. Yapışıyoruz. Görüş. Görüş. Como você está gato? Não. Lazım. Posso tocar para mim? Posso tocar? Kuro. Sieben. بنام دیگه میام نگاه نامزون بنام وقتی یه بار ریوشو بدی دوباره بتری کنه Hadi zay xamam na har pesaf samam to براتش بینده بس نار اینطوری نار بیا برندینده حسابش هیتنی مجد یکی بخواد خمونه بازنیسه دست خوش کنه Hadi de ta الان سکرو خمونه عروسک خیمه بازنی خوش شده هر چی خیلی بگو بگو الان ما هیچ کار خاص نمی‌انجامیم خب تا ماشین آقای اپاترم حس کرد از برای یه سیب بزنیم گوش بیست تا ببرین زیبو زیبو دوباره می
زیبون میخوام دوباره پای احمد چشیده و بو میخوام حرف حسابش سنه زیبون برای بنام ایتالی احمد ایتونی ریه داری یاد برای دیوتونی کنین ایتونی کنین نیام یا بنام نیام خدیجه سلام کو سیکو خدیجه این دقیقه رمیه همه اصلا مشکل سنه خب نخواد چه موگنه ما خیلی همه آزادش کنیم پخین سه بزنیم بیم بریم فقط بنام بریده ترسام بنام و چی ترسی؟ زیبو ببینم دارم بیم زیبو آساس باش زیبو آساس کن نیام زیبو دوار خدیجه ما نیستم بستنو خدیجه دوی پاتا بریده بری بوش تا بریم بیمه چشه بخیم بیمه چشه بیم خدیجه من نیگم ایخوام برم حرفی چه بزنم خب و ایخوام برم من یه حرفی سنه سی خاطره ببینیم مشکل سنده نیخوانده هیچه بنام خیلی درسانم دونم یه اتفاقی افته هیچ ترسی ناره خیلی سیکم تا مطمئن یان نبود چون نقشیت عمله بود نه خب میخوام باد بیام میخوام خون ببرم تو بیام درده زیبو دوره زیبو زیبو بوش تا بریم بوش تا ساسم دوار راسته از کو چنه؟ باش سیکم همین الانم رو تیگم نریم بهتر این نزن کنیم باش بیا بریم نه اینه باش بیا دست شدی نخواهم کنیم بیا گاز بستی؟ گاز بستی؟ بينام داخل؟ يعني داخل؟ هسه كنت تنقل بنامور سيكو خديجة بدي بنظام نریم بهتر نه خدیجه به تا برای ببینه خواهم چه شی خواهم چیزی خواب ببینه میخوام دیگه هیچ بهونه به دست خواهم احمد بیا بره بیا برای آخرین بنده بیا برای خدیجه جو خوده نیخوام تحوری وسیله بگیری و هیئت اذیت کنی بیا بره یه وقت عمل نه یا ایدی دوباره نه اشکال نیا ایسه دیوار کنه محکمه؟ دور خدیجه بیا رفت دیگه سام نکت آقا مثلا همه سینه فراموش کنی با حرفتون گول بزنه اصلا فریب سهام نخه احساسی نو بنام همین الان نوبتیگم نریم نوبتیگم بوت خود درسته بوت حسه حقا مداره نباید بخی گول شه بخی دوباره گول حرفشه بخری خب اصلا من نیام همون نرم بهتر ای با ته حرف بزنم خدیجه نیام بنام بیام دوباره خطی دونی متستاریوم
مداومتیگم نست شاید یه نقشه داشته بود شاید اصلا بخوای یه کاری حتی من زندونه چه نقشه داره من زندون هیچ نقشه نه هیچی نار گوشم بگیر خب فقط ری اولو اصلا هر چی گفت فقط من حرف ثابت سنه اگر سانگ منو آزاد که اصلا بهش گوش نگیر یا بگه همین تیگم خب اصلا و حرفش گوش نگیر بزن بگه منو آزاد کن برای امروز برای بابینان صحبت بکن برای بابقی صحبت بکن اصلا گوش نخ خب بیا برند خیلی چه یه طور چیه؟ چیه طوری؟ یه حس بدی بهم دست داره نیترم بیام بینم خدا نیترم بیام خدیجه سلام کو خود دونی من همیشه خوب تنیخوام هیچ وقت نمیخوام من درد سر دوتی چون سکون چون درد سر تو درد سر من حس اصلا نیاز نی کار کنی خب ایخوام با این کار خود هیچ بهونه دست سام عمل ننیم راحت آقا بریم باش حرف بزنیم نه مشکل شده خود دونی اصلا ما داریم خو آزاده بود خب میخوام ده وقتی خیم با دوباره ازدواج کنیم هیچ مانعی سر راه مونه بود ایخوام برای باشم حرف بزنیم که ما خیم با عروسی کنیم باشم باش صحبت بکن بگه که مبلان باقی با عروسی کنیم تصمیم هم گرفتیم ایخوام تو نله ها تو خانه علی میدونم قشنگ بابا عروسی نکنیم همون طوری که با عصابی که تا چند ماه به من دیر بود با عصابی من با دیگه الان من زندونه خیلی من زندون دیگه هیچ کاری نداره بکنه اصلا هیچ نگاهی نباید داشته بی تو Gör. گوشم لش gör. الان که اومد باش بیا. بس